به نام یاد خدا، خوش آمدید به افغان اکادمی و ادامه دروس لایو وایر. امروز میایم فایل آپلودینگ میخوانیم که چطور ما میتونیم توسط لایو وایر یک فایل آپلود کنیم. در درس‌های گذشته ما پست خواندیم اما اینجا فایل آپلود نکردیم. میایم در قسمت کرییت پست. در این قسمت ما یک اینپوت جور کردیم به خاطر فایل که ما میتونیم اینجا یک فایل سلکت کنیم. اگر در قسمت کد ما بیایم، در قسمت ببینیم ما یک اینپوت جور کردیم، تایپش فایل گرفتیم. اینجا ما میایم یک وایر مدل نوشته میکنم و اینجا مساوی میکنم با ایمیج و در قسمت خود پست ما میایم و اینجا یک پابلیک واریبل جور میکنم به نام ایمیج. این کار کردیم. اگر ما در قسمت دیتابیس بیایم، شما میتونید ببینید اینجا ما یک تیبل جور کردیم به نام ایمیجز که اینجا یک پست تایتل هست و پات ایمیجی که ما آپلود میکنیم. این یک تیبل است که ریلیشن داره همراه تیبل پست. اگر در مدل پست بیایم، اینجا ما یک ریلیشن جور کردیم که یک پست میتونه چندین ایمیج داشته باشه. خب در قسمت ای کار کردیم، یک پابلیک واریبل جور کردیم به نام ایمیج و این را توسط وایر مدل وصل کردیم به اینپوت ما. ما میتونم از این قسمت بیایم خود ایمیج ما را ولیدیشن هم کنم. قسمی که ما در دیگه چیزای خدا ولیدیت کردیم، میتونم قسمت بیایم نوشته کنم که ایمیج ما این رقم ولیدیشن باشه، نوشته کنیم که تایپ ایمیج باشه و مکسیمم تا 1024 MB سایزش باشه. این قسمت ولیدیشن انجام دادیم. خب حالا میبینیم که چی رقمی کار میته یا نمیته. اگر ما بیایم در قسمت استور ما و اینجا دایدم کنم و بگویم که this image، اینمی ایمیج ما رو دایدم کنم. اگر بیایم از قسمت و اینجا یک تایتل نوشته کنم و اینجا بیایم یک ایمیج سلکت کنم و این قسمت یک کانتنت نوشته کنیم و اینجا سابمیت کنیم، ببینیم اینجا بر ما فایل ما میآید. درست است. حالا من میتونم این فایل چی کنم؟ آپلود کنم. در قسمت میگم که if اگر this image بود، در صورت میگم که image new بعد از او ایده مساوی میکنم، یعنی new image و اینجا میگم که اینمی this image store کو در فولدر images و در public. در قسمت و از اینجا میگم که post images create و میگم که اینمی پاتش که است، اینمی ایمیج جدید هست. از این قسمت ما تونستم توسط ریلیشنشیپ که جور کردیم از این قسمت بتونم که خود ایمیجز کرییت کنم. این شارتکت از این است که یعنی شارت فرم از این است که شما این رقم ایمیج بعد از او بگوین که create و بعد از او بگوین که یک قسمت مثلا بگوین که پاتش مساوی از به new image و دیگه یک قسمت داریم پست آیدیش مساوی با پست آیدی است. ما از این طریقه استفاده نکردم و توسط ریلیشنشیپ که جور کردیم ما میتونیم که پات کرییت کنیم و آیدی خود پست اتوماتیکلی چی میکنه؟ میگیره. خب حالا میبینیم که کار میته یا نمیته. میبینیم رفرش میکنیم صفحه را، میجه و این قسمت یک کانتنت نوشت و این قسمت یک فایل را سلکت کردم که logo.png هست و اینجا ما میایم یک کانتنت نوشته میکنم و اینجا سابمیت کلیک میکنیم. بیایم ببینیم قسمت فایل ما آمده و بعدش اینجا ذخیره شده و اگر ما بیایم در خود لایو وایر ما و در قسمت بیایم ببینیم که در قسمت پابلیک ای در استوریج میه، در قسمت استوریج در اپ، در پابلیک، در ایمیجز و اجازیات ایمیج را آپلود کردیم که این ایمیج ما را همیال آپلود کردیم. ای از ایمیج ما. درست است. از این طریق شما میتونید که توسط لایو وایر یک ایمیج آپلود کنید. یک چیز را باید داشته باشین که شما باید قسمت use with file uploads این هم استفاده کنین. اگر این استفاده نکنین شما ایمیج آپلود کردن نمیتونین. باید ای with file uploads این را باید اینجا نوشته کنین. خب حالا میتونم مثلا اگر ایمیج اینجا ولیدیت کردم، اگر میخوایم که ایرر ایمیج هم نشان بدم، اینجا میتونم که بگیم اد ایرر ایمیج و در قسمت میتونم که برش یک تکست دنجر بگیرم و اینجا باید بگیم این ایرر. در قسمت اگر بیایم حالا بیایم اینجا و این را سابمیت کنم، ببینین خود ایمیج ما هم چی شد؟ باید یعنی باشه و اگر این را باید required هم بگیریم که required یعنی ضروری هست
کی ایمیج باشه. در قسمت حال اگر سابمیت کنیم ببینید the image field is required. این طریقه ازی بود که شما چطور میتونین یک ایمیج آپلود. ایره فهمیدیم. حالا یک چیز هست، اگر اینجا ما یک ایمیج سلکت میکنم، ما میخوایم اما ایمیج اینجا برام نشان بده کدام ایمیج است، ما ایره هم میتونیم توسط لایو وایر انجام بدیم. برش میگم که if اگر if image اگر ایمیج بود، در اون صورت میگم end if و اینجا یک ایمیج میگیرم و میگم image temporary URL. این چی میکنه که اینمی ایمیج را که شما اپلود میکنین از او امو ایمیج بر شما قسمت نشان میده و اینجا گفتیم ویدث 100 پیکسل بگی و اینجا یک پیکسل هم برش نوشته میکنیم، گفتیم image temporary URL. این چی میکنه که وقتی که ما یک ایمیج اگر بیم اینجا یک ایمیج سلکت کردم ببینین امو ایمیج بر ما اینجا نشان داد. دیزاینش کم وجود است، میشه شما دیزاینش کنین که در پایین نشان بده، اما از من یک قسمت نشان داد. یعنی شما میتونید که وقتی یک ایمیج سلکت میشه اینجا بر شما اونمو عکسش چی کنه نشان بده. شما میتونید از این استفاده کنین. اگر ایمیج بود در اون صورت یک ایمیج تگ میگیرین و در داخل سورسش میگین image temporary URL. بر شما چی میکنه که اونمو عکس شما را اینجا بر شما نشان میده. خب یک چیز دیگه هم که شما در بعضی از وبسایت ها و یا بیشتر وبسایت ها دیده این، وقتی که یک فایل آپلود میکنین اینجا بر شما نشان میده که آپلودینگ و یا هم یک لودر یک چیز رو نشان میده. شما او رو هم میتونید توسط لایو وایر انجام بدین. کور چطور کردن میتونید؟ مثلا اگر اینجا ما بیایم نوشته کنیم که یک پی تگ و اینجا مثلا برش نوشته میکنیم آپلودینگ، درست است؟ و این میخوایم وقتی که اینمی ایمیج در حال آپلود است این به یوزر چی کنه نشان بده. اگر حال بیایم اینجا رفرش کنیم ببینید یا آپلودینگ اینجا نشان میده بر ما. خب این چطور میتونم بگویم که وقتی که اینمی ایمیج در حال اپدیت شدن است و یا در حال تغییر شدن است، بعد از اون این بر ما نشان میده. چه میگم وایر لودینگ و اینجا میگم وایر تارگت و تارگتش باید اونمو وریبل که چی میشه اپدیت میشه باید تارگتش رو بتیم که was ایمیج و وایر لودینگ و وایر تارگت. بعد میگیم که ایمیج وقتی که این ایمیج در حال اپدیت شدن است این لودینگ برام نشون میده. اگر حالا ببینین اینجا بر ما لودینگ نشان نمیده. اگر من در قسمت نتورک بیایم و ایده بگیرم که سلو از قسمت نتورکش بیایم و اینجا بگیرم سلو 3G و حالا ببینم یکنم ببینین اینجا لودینگ بر ما چی کرد نشان داد و پس دیسپیر شد. این وقتی که اپلیکیشن شما لایو باشه، در اون صورت وقتی که یک عکس وقت زیاد را میگیره که تا اپلود شوه او اونمون لودینگ بر شما نشان میده. این طریقه ازی بود که شما چطور میتونید از لودینگ در لایو وایر به وجود بیارین که وقتی شما یک فایل را اپلود میکنین در قسمت بر شما چی کنه که لودینگ و یوزر نشان بده. میشه که مولتیپل چی میگه فایل ها باشه که وقتی یوزر اپلود میکنه در قسمت شما میتونید یک لودینگ برش و یا هم اپلودینگ برش نشان بدین که ایمیج شما در حال اپلود هست. این از طریق چی میکنین که وایر لودینگ و وایر تارگت. این تنها ایمیج شده نمیتونه، میتونین شما یک چیز دیگر هم تارگت بدین. هر وریبلی که اپدیت میشه تا وقتی که اپدیت میشه اینجا وایر لودینگ چی است اونمو دیتایی را که در داخل از اون نوشته میکنین او را نشان میده. بعد که اپدیت شد پس چی میشه دیسپیر میشه. این بود درس فایل اپلودینگ توسط لایو وایر. ویدیو رو لایک کنین، کامنت بدین و سابسکرایب کنین. منتظر درس بعدی باشین. وقت خوش. خدا نگهدار.